السلام علیکم، صبح بخیر. امیدوارم انشاءالله که یک صبح خوب را آغاز کرده باشین. امروز خواستم که نقل یک بیوه خوشنمای، یک خوبصورت بیوه بچه تازه جوان شی بخششم نقل کنم. همونطور که همیشه میگم دمنه هر قصه یک بلوگ گبایه، یک بلوگ عبرت، یک بلوگ درسه. دیگه من از این قصه هم شاید چیزایی باشه، بس خودون شما مفهمید. خاتون میگه که قصه کسته دبینی زیابای قد بچه شی یک نقله دیگه، یک تشویش بوده ده امور باز بچه قدابیه خو مگه نه مگه بچه ده ساله من گفت آقای وقتی که آبای مادر جان وقتی که دوستای ما ده خانه از مو مایا تو هم چادر خورا کم روست سر کو چل که اونا ده باریز تو بس چندان خوب گبا نمگه بس خوش من نمایا. خاتون مگه ما خودم یکو پیسه دار آدم نیم، نه کالای برانڈیڈ مپشم، نه یکو گران موتر دروم، نه او رقم زندگی دروم که اکثر مردم د فوټواو د اکسای خو د فیسبوک د انستاګرام فوټوا موټوا خو د نشو مې کې نه ما نه رقم زندگی دروم. مثلا ازرگی مگا پیش خانه تو کټخر خوشک پټنګ نازنین مگا زو کارا ننم وزمو نقل رمم قدر شمو قدر کې خدا بیا مرزا زنی جنرال مسا مقدر رضا بدم از امروز کده شاید 60 سال پیش از قدم زیادتر گفتت که ما سن سوسایٹی حضرت سن جامع حضرت سن معاشره حضرت کی توق منم ماس خاتونوی شی بالکل نہ مفهوم کی غریب کی سرمایہ دار تمام شی یک ڈیزائن کالا پوش دا مد امتحانات زور غیتا خبا مشرم کی امو ٹیچرا امو معلمہ استادا انچارج بلے سینٹر امتحانی امنام مگا مگا ولا سرگویچ غریب نگرا دیگه دروغ گفتو یچ غیدم خوب نیه که آدم دزری کالای خود دزری سمنای امانت طلای امانت وغیرہ بس دی اقسم طلب کده بوب شبز مردم رو بگی کمای نخست سرمایه دارم یا غیر مگما ده یک اسکولی پرائیویٹ ٹیچرم یعنی ده یک اسکولی خصوصی یا اسکولی شخصی ما معلم استم صبح کی اسکول مورم بچار رنگ کدو یاد میدم که کوئی چیز کی جور کدی ہو رہا چی رقم رنگ کنی الفاظ را چی رقم نوشته کنی خوشنمای و همی رقم پینٹنگ یاد میدم مگه بچه من نام چی ممدلیه و 18 سالش ده به بچه ما از ما قدم بلند شده مگر پیش از ما د نظر از ما تابال امو زوزات معلوم مشه که روز اول که ما د اسکول بردم داخل کدم یا ایره د مکتب شامل کدم چادر با محکم گرفته گریه مکد و یہ مکد چخرا مکد کہ مادر آبائی تو نرو تم بیشی امین جی آتے مندلی مگم مور ایلا کرد علی اگر یہ قصہ رکنم یہ بسیار دور دراز هم استا کلو تلخ هم استا یا تے مندلی مور چر ایلا کردم دی تیرمش مگابی قصبو فامن کی ممدلی را خوت ما تانای خو کلان کدم هم آتایی بدوم هم آبایی بدوم بلدیش فیسای شی دادم تاو که میگرفت ور خطا شده مراقبت مکدم سنبال مکدم
زیدهایشی برداشت کدوم، یعنی لجبازی هایشی تحمل کدوم، حتی خاموشی هایشی را هم خواندم، درک کدوم و کوشش کدوم که بچه من نه فقط یک آدمی موفق یا کامیاب باشه، بلکه یک انسان خوب هم باشه. خودم بسیار ساده مگر همیشه صاف ستھرا کالا مبشم. کالای کی فیشن پاکستانی ہے همزو مبشم و چادر سر منم. گئی گئی یگو رنگ روشن یا که مو هلکه رنگ مگینه گئی گئی از وام مبشم. گئی گئی کالای کارکده که بلیش گل جور میشه یا مثلا کاری آزرگی میشه و یگو گئی تا دیدم برای خود کالای نو جورنم، چون که ذمہ داری میں سخت ہے دیگه. بچه هم استا مگر زن هیچ گئی تا قد عمر قطی بیرنگ نمشه که عمرش زیاد شده رفت او که استا بیرنگ شنه القدر دغم خید نشنه نه. اگر خدا ونگی آدم را یعنی قیافه آدم را چهره آدم را ونگا آزرگی مکنه، اگر خدا مگا ونگی آدم را کم روشن جور کدشه خوی آدم خوب چی باشه بس کالای ساده هم آدم را نوربان جور منه. مگه مردم مرا همیشه میگه که تو از سن و سال خو از عمر خو جوانتر معلوم میشی. ما هم مسخندی کده وش خو دیگه طرف منم. البته بلیزی گپ چندان خوشم نمیشم که جوانتر معلوم میشم، نه بلیزی گپ مقدر خوش نمیشم. مرا خو گپی ممدلی بچه میں بسیار مزه میده که گئی گئی مگه آبای تو چی خوب چی شده، چی خوب معلوم میشه. امی که مگه آبای امروز تو چی خوب چی شده، اینمی گپ مرا کلو خوش منه. چرا که تمام مقصد زندگی ما ممدلی بچه مسته. البته از چند ماه موشه که بی ممدلی کم کم بدلیش ده، کم کم تغییر کده. وقتی که دوستایشی تا خانه مایا مرا پیشلوکی مگه که آبای چای مای را دادیست از خاله رای کوم، خاله که د خانه شي د خانه زمو کار منه. ما گفتم بچه دوستای بچه خو خود ما خود مادر یادم مگه خدمت منه خود مادر یادم بلدی دوستای بچه خو چای میره. اگه ما دادیستی خاله رای کنم بچه مگه بد معلوم میشه. او دزدی گپ ما کلو سوخته کی میشه. بس مگفت آبای تو هر گپ را هم تر از سر خو تیر منی نون خو بغض کدم مورا. یگو غیتا که د کالج از پس شمو رفتم مگفت آبای موتر خورا کم از دروازه کالج کده دورتر ایستا. بس بازار که خط خمو بردم از ما که دایم تر خود دور دور گرفته راه رفت. اول ما چندان دقیق بشه نشدم، گفتم که این عمر ای سن و سال میره کم است. خیره بچه که جوان میشه امزایکی خم امزوابی خم کم کم شرم مخره. مگه یک روز د کمریه ما د اتاق ما اما بسیار خود رنگ ونگی خود جدی گرفته بود، سیریاس گرفته بود. چی ماشی تا سنزمین بود اردو دیست خورد درو یک دیگه شیم ترستیسته میزد. ما پرسان کردم که ممدلی بچه ما چیز کده. گفت آبای امروز یک گپ خط تو گفتنیم. گفتم بگی بچه. کم دیر خاموش من بس بسیار د سختی د مشکل گفته روز که دوستای ما د خانه مایا تو بسیار کالای ساده بپرش. من تعجب کده سن چی تو کدو. گفتم بچه
ما چی تا شده که ما کالای ساده نپوشیدم. گفت نه ای که مطلب از ما او نبودم چادر خوره کم ما کم گرد روی خو پیچ کن. ما سون چادر خو تو خودم مثل همیشه بله شانه ما بود، نه یگو بے پردگی بود نه یگو دیگه کم بود که باعث شرمندگیش نه. بازم بسیار د قراری پرسان کردم که بچه چیز گپ شده بگی. ممدلی بچه من رنگش سرخ شد، کلو دیر خاموش من گفت ای کمی دوستای من که تا خانه بایا د باری از تو بس برو که برش بسیار عجیب عجیب گبا مگه دل میں مگه یک محکم گدپ کرد. آخر مادر استم مگر زن هم استم و هیچ خاطو ضرورت نداره که اتر گبار تفصیل چی پرسان کنه. سر دم فوری درک میشه. ما از ممدلی صرف همین قصد پرسان کردم که بچه تو ای دوستای خوره هیچ منی نکدی که دباری آبی ما ای رقم گبا نگین. بس ممدلی بچه هم خاموش من مگر امی خاموشی ازی بلدی از ما کلو گرنگ بود. ما هم کم سیریس شدم تا جدی شده پرسان کردم که تو اونا را هیچ غیتا هیچ هم منی نکدی که دباری از ما ای رنگا گبا نگین دباری ای که می رنگا گبا نگین. ممدلی هم کم داریم تر دقار گفت خود خسل داریم گفت ای که بچه چاین دیگه مزاقم منن ما حال دبلی هر گپ کو قد از جنگم نمیتنم همزی خاطر مگم که ای که تو کم داره احتیاط کو. ما بیا لحظه چی خوشی بخه کده سون بچه خود تو خدم روی بروی ما بچه ما نبود. فقط بگی یک امتحان بود. فقط بگی روی بروی ما امتحان ششته. ما میتونستم که بچه خود سخت تورا بگم. گفتم میتونستم که خانی از خود میا هر رنگا که دل مشود زندگی منم هر رنگا که دل مشود کالام ابشم مگر تر نگفتم. چرا که ما بچه خود زور نشود دینی نبودم. ما باید بچه خود سمجاو مکدم. ما باید بچه خود را سرش درک دلجی مکدم. ما چادر خو بلی سر خو ایشتم و خوب تا قراری روی بریش شیشتم. گفتم بچه چادر را ما بلی سر خو میلم ای حصه تربیت از مویا ای حصه فرهنگ و ثقافت از مویا. اندرا گاندھی توش کده نه فوٹوایش وش کده تو خریزای ندیده او همیشه چادر دست یا بلی شانیش بود یا بلی سرش بود. ایکی از خود من مریاد ده که چادر خو همیشه بوبشم. مگر یک گپ را تم گوش کو بچه ممدلی هم همی تیم دیگه فل خاموش شد. اگر دوستای تو درباره از ما گواهی غلط مگن عیب د چادری از من نیه بچه بلکه عیب د زبون خودو نزنایه عیب د سوچ خودو نزنایه عیب د متو خودو نزنایه. ممدلی بچه هم چمای خطا پرتاو کرد. ما مزید گفتم اگر تو دا نزناره نگری اونا صبح درباره خوار دیگرو مادری دیگرو زن دیگرو و دختری دیگرو از اینکه بدتر گوا مگن. او دل چی بود که یکو گپ بگم ما خودش حالی نیست منه کدوم گفتم گپ نزن. ما گفتم بچه ما تو را قد دوستای تو جنگلجی ننم بلکه ما تو را حیا یاد میدم. حیا تانا د کالای خاتونو نیه بلکه حیا د چیمی مرتکو و د زبون مرتکو هم باید باشه که متاسفانه نیه. امی گپ را که گفتم ممدلی رنگ و رویشی بدلی شد. شاید ممدلی اول نه دفعه فهمیدد که امزو گبا که میخواست خود خود دور کنه امو گبا
درو د ذهن شی جای میگیره. ام 2 روز بعد تا 2 روز دیگر هر دوی گپ نگفتی. بچه ما از ما خشم نکدد مگر او قد خود چسبیدد و این چسبیدو برای زو قدر خوب شد. چرا که بعضی گبا بلی آدم زود تاثیر نه بعضی گبا را آدم زود نمفهمه. اول خود دمو گبا د وجود آدم چقی منه بس خود آدم را روی بروی خیسته کده خوب غوچ سنش سیل منه. سیمنا روز دو دوستی بچه ما خانه آمد. من مثل همیشه چای جور کدم چادر خوز گینه کده کم ما کمتر پوشیدم و این کار از ترس یا از خوف کس نبود بلکه می کار بلده وقار خود خو کدم. ما پتنوس گرفته در بیمارخانه رفتم پیلا میله را ایشتم همزونجی بور شدم یک بچه دیگه خو قد کونی توقعی خو هستی ٹوکی کرد. ای یگو معمولی یا ریزه اشاره نبود. این اشاره را خاتونو هر غیطا منگرنه مگر برداشت نه. این اشاره را تحمل نه. ما چای رشته درو پس میمادم که آواز بچه محمد حسین میمان خانه را خاموشی گرفت. بچه خنده کده گفت بوگی ممدلی. ممدلی بسیار دا قراری مگر بسیار صاف گفت اونمو ایکی از مستخو دا خانی از ما ششته زبان خو کنٹرول کو زبان خو دا قابوی خشته گپ بگی. بچه ور خطا شده گفت یار ما خو یک چیزم نگفتم. بچه هم دا جواب شد گفت بازی گباره که نگیم آدم مفهمه که تو چیز گفته. اگر دیگه این رقم اشاره بازی کردین بس دیگه دا خانی از ما نماین بس دیگه خدمت او بالم نمیشین بس دیگه دوستی مستی ختم. ما برونی دروازه استاد شده بودم پتنوسی خالی د دیست نبود. د چی میازمه او او دیده اماد که آدم برای اولین بار که مفهمه که بچه ما کلان شده و بهتر هم شده امو او دیده اونو تیم د چی میادم مایه. یک لحظه پاس اردو دوستی بچه ما رفت. بچه ما د گلخو آمد یعنی د آتش خانه د کچن آمد. ما د پیش سینک یا منجی که مو پیلا میلا رو مشی تای نل که نه نل منجی استاده بودم او یک لحظه خاموش بود. باز گفت ای که ما گفتم بگی بچه انت بسیار هستی آواز شبور شد گفت ای که مرا ببخشی. ما که سن بچه خو سیل کدم سن رنگ ونگیش سیل کدم فهمیدم که راستیشی بچه ما شرمنده شده. او شرمندگی که انسان را ریزه نمونه بلکه انسان را بهتر منه. گفتم چیز کار کردی بچه که تو رو ببخشم. ممدلی گفت ایکا جان ما باید تو رو نمو گفتم که ننه خود کو بدلی کو. ما باید اول دانی دوستای خود میگرفتم. من دیست خو بلسری بچه خیشتم گفتم متای جگر ما زندگی ما تمام چیز ما تو غلطی کده بودی تو اشتباه کده بودی مگر امروز که سر تو درک شده اینمی بلدی از ما کافیه. ممدلی گفت آبای جان منا که دباریز تو یکو گپ بگوت بسیار کلو بدی میمار. ما گفتم صرف بد آدم باید نه بچه فقط نه که بد آدم باید. آدم باید در مقابل شی استادگی کنه. آدم باید در مقابل شی در خلاف شی استاد نه. ممدلی یک لحظه خاموش من بس د قراری ما بچه خو گفتم بچه تو بلده حفاظت عظمت از این دنیا نم دی
خدا خود سی مرا حفاظت منا، مگر تو او رقم تربیت شده که بے عزتی یگو خاتو یا توهین یگو خاتو را باید برداشت نکنی، باید تحمل نکنی. خدا کنه او خاتو ایکی تو باشه یا یگو خاتوی دیگه باشه که بیگانه باشه، اجنبی باشه، ایج مور نه تورج نه نقشی ایج نشناسی، بازم توهین یا بی ادبی ز خاتو را بی عزتی شده تو برداشت نکنی. تو اینی رقم تربیت شده. ممدلی هم سر پسل در از او روز بعد من کالای خوب کلوز زود بدلی نمکدم، چادر خواهم کم قدرتر توجه میدادم. بچه من بسیار احتیاط میکرد که خدسکی توبال چنه، خدسکی توبال نشنه، کیره در خانه خو بیره کیره نیره. خدا بیامرزه شهید اسپی هم مگفت که او تر دوستار در خانه خو نبرین که از چلونگی کلکین کوشش نه مین اولیشم سیل کنه سه خوار مادر شمار سیل کنه. البته بین کاری از ما و کاری ممدلی چیز فرق داشت. ما بلده وقار خو احتیاط کردم، ممدلی بلده کردار خو احتیاط کرد. خد آدمای خوب تو باشن تا کردارشم بله کردارش شک نشنه نه. چند ماه تیر شد ممدلی امات گفت ای که همی دوستای ما عالی احتیاط منه دیگه دا گروپ چرچیات نمگه مسخندی کده میگه برگو. ما گفتم چرا بچه؟ ممدلی گفت اونا فهمیده که ما دیگه بلی گبای زونا بلی چرچیات زونا بخشش باشه، بلی چرچیات زونا دیگه ما خندننم. همون روز ما مطمئن شدم تربیت اولاد مطلبش اینیه که اولاد قطعا یا بالکل اشتباه نکنه، هیچ غلط فکرش نکنه. مطلب تربیت اولادی است که وقتی که غلطی یا اشتباه رویبرویش امات و فهمید که ما غلطی کردم او را بفهمه، خجالت شنه، شرمنده شنه و همت کده خود تغییر بده، خود بدلی کنه. ما این روزم همو زینبم کالای ساده مبشم، چادرم سر منم، یگو غیتا یگو رنگی روشن اگر گیر کدم میخرم بری کالا جورنم مبشم. گئی داینا خود سیل کده یک مسخندی هم منم لبخندم میزنم. مادر که شدی مطلب شی نیه که هیچ دا خود رسیدگی نکنی. خوشنمایی بودو گناه نیه، سلیقه‌مند بودو هم گناه نیه. گناه خو ای است که یگو مرتکه خوبصورتی یا خوشنمایی یا نوربندی یگو خاطور بانه جور کده دزو غرض بگیره یا قدزو بی ادبی کنه یا یگو از پر آواز بده. ما بچه خود صرف یک کب یاد دادم که بچه پیش ازی که بلی کالا پوشیدو یگو خاتو تو گب دی یا تبصره کنی اول نظر خود خوره، دید خود خوره، تو خودون خوره تول کو. باز اگر یگو کس روی بروی تو بلی خوار تو دختر تو ایکه تو یا خاتون تو یگو توری غلط گفت یگو گبی غلط استعمال کرد بس خاموشیشتون تو غلطه. چرا؟ چرا که حیا صرف تا چادر خاتونون نیه، حیا باید دو زیبو هم باشه، دو دان هم باشه تا که نامی ایکی یگو کس بلی ازو زیبو باید
هم زیبا خود شیشل شنه قصه زی مادر و بچه خلاص شد. ما دیاد میا برو برش نموقعیتا گا ما یک دنگی سیگریٹ مکشد انتر نرمک نرمک بارش مبارد یک دو دنه بچه اوغو دلبی سرک شیشتد د بازار خو خاتونور دلازه تیر بشه از ما پیش یک پیر ریش سفید مرتکه اوغون خنداری مرفت امی دو بچه بلیم زی خاتونو آواز داد دیگو تورا گفت خوب یا بد گرچه با نشینم اما پیر مرتکه تو خورد گفت او بچه گفت خبر این انسان قد سک چقدر فرق داره اردو بچه چوب کسن باکل توغم کد گفت سک یگو مادی رو وش کد از پاشی سام مشا قوم ازنا یا رئیم شا از پاشی مگر انسان کی خوار و مادر یگو کس رو وش کد بس چیب خطا پڑتا ہونا. سلامت بشین د هر ځای کې هستیم خوش بشین